Bonjour et bonsoir les amis. J'espère que vous êtes de bonne humeur. امیدوارم که روی مود خوبی باشید الهی و بعد از اینکه این ویدیو رو دیدید و یه چیزی یاد گرفتید حالتون و مودتون خیلی خیلی بهتر شه. خب رسیدیم به روز 12 فراز اوتیل، جملات ضروری که کمتر به گرامرش پرداختیم و بیشتر گریزی به گرامر زدیم، ولی بیشتر کسایی که سطح A1 هستن و یا A2 هستن بیشتر جمله سازی خوبه و برای کسایی که قصد سفر به فرانسه دارن یا مهاجرت به فرانسه دارن ولی در ابتدای کار وقت نکردن فرانسه یاد بگیرن، بنابراین کمک میکنه یه تجربه بهتری از روزهای اولشون در اون کشور فرانسه زبان داشته باشن. اگر این مطلبیه و این سبک آموزشی که برات جالبه، به دردت میخوره، بهت خدمت میکنه، بنابراین سابسکرایب بکن لطفا، زنگوله کنارش هم بزنی، هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست نمیدی. خب اونی و سه پختی. خب بچه ها، ما اینجا 2 تا دیالوگ داریم و 2 تا دیالوگمون برای محیط کلاسه. اگه قرار دانشجو باشی، اگه قراره یه دوره زبان در یک کشور فرانسه زبان که عموما به کشور فرانسه میرن، اگر همچین تجربه‌ای داشته باشی، خب من فکر میکنم که این سری لغات میتونه بهت کمک کنه، میتونه یه سری جملات موثر بده. خب alors c'est un dialogue entre le professeur et un élève ou une élève. Élève, ça veut dire étudiant, شاگرد، دانش آموز. professeur تو انگلیسی هم همین تلفظ داره. خب پروفسور قطعا میپرسه چه سوال دارید؟ گفتیم جملاتی که توی کلاس زبان به دردتون میخوره، البته زبانی که کم پیشرفته تره، فقط نمیخواد بگه اکوته قوگرده مثل کلاسایی که ما اینجا در ایران داریم. خب مثلا احتمالاً با جملات فرانسوی تری قرار اینجا آشنا بشیم، مثلا برای دوره زبان رفتید یا دانشجویید. Vous avez des questions؟ سوالی دارید؟ Vous avez c'est le verbe avoir, ça veut dire داشتن. Vous avez des questions؟ Vous avez des questions؟ Oui, je ne comprends pas très bien le sens de verbiteur. این الف میگه بله خیلی خوب متوجه نمیشم. sens ça veut dire معنی verbiteur. 8h یعنی ساعت 8. 8h. Je ne comprends pas. توی ویدیوهای قبلی فهمیدیم که از همین سری فهمیدیم je ne comprends pas یعنی متوجه نمیشم. très bien یعنی خیلی خوب متوجه نمیشم. Le sens de معنی چی؟ verbiteur. حدود 8h. ver یعنی حدوده با این دیکته. verbiteur. Professeur, verbiteur, ça signifie autour de 8h. Ustad, professeur, il répond, mais حدود 8h, ça signifie. Ça signifie, ça veut dire به معنای اینه که ça signifie. Ça signifie. ça یعنی این قضیه که الان گفتیم، این مطلب ça یعنی این آن این در حقیقت نطقه، نه مسکولانه نه فمیننه. ça خیلی هم بکار میره. ça signifie, ça signifie, ça signifie autour de 8h. Ça signifie autour de 8h. Ça signifie autour یعنی دور 8 یعنی حدود 8. vers 8h. autour de 8h. autour de 8h. vers 8h. حدود 1 vers 1h. vers 2h. vers 3h. C'est pas à 8h exactement. C'est pas. This is not. Ce n'est pas. Ce n'est pas. Ce n'est pas. Ce n'est pas à در. At. همون at انگلیسی یا در. 8h exactement. Tu comprends. Do you understand? Tu comprends. Tu comprends? Oui, oui. Oui, merci. Une autre question. Another question. Une autre question. تکرار کن. Une autre question. Une autre question. Une autre question. Oui, j'ai une question à propos du texte numéro 2. À propos du texte numéro 2. À propos de, ça veut dire
about در مورد apropos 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 oui j'ai une question یه سوال داره بچه سوال مسکولن یا فمینن فمیننه آفرین اون حرف تعریف فمیننه معنی یک سوالی دارم در مورد apropos du texte numéro 2 apropos du texte numéro 2 خط 10 la ligne 10 ligne ژ کنار n نی خونده میشه که ما تو فارسی نداریمش دوتا کنسان کنار هم بدون حرکت ligne 10 c'est écrit نوشته c'est écrit j'aurais voulu un thé mais pourquoi c'est j'aurais voulu میگه آره یه سوال دارم راجع به تکست شماره 2 لینی 10 c'est écrit نوشته j'aurais voulu un thé یک ته میخوام چای میخوام un thé mais pourquoi c'est j'aurais voulu اما چرا گفته j'aurais voulu چرا زمانش اینطوریه زمان این بچه ها بهش میگن کندیشنل پسه حالا من راجع به این قضیه که چی هست و چه معنی میتونه داشته باشه که خیلی هم مهمه آخر ویدیو براتون یه لینک میذارم بتونید یک آگاهی کلی راجعش داشته باشید j'aurais voulu یعنی wanted همون خواستنه j'aurais voulu prof میگه alors quand on commande quelque chose on utilise souvent le verbe vouloir on a le choix entre plusieurs formes خب میگه alors میگه خب quand on یادتون باشه وقتی ما quand on وقتی quand وقتی ما on quand on وقتی ما quand on نگی کاندونا کان این د ت تلفظ میشه اینجا quand on commande این اقه اینجا چیه این اقه نباید باشه اشتباهی تایپیه بچه‌ها یعنی وقتی ما کامند میکنیم اوردر میدیم وقتی ما چیکار میکنیم سفارش میدیم quand on commande گفتیم اشتباهه quand on commande quelque chose یه چیزی something on utilise souvent اغلب souvent on utilise on یعنی ما on utilise use استفاده میکنیم souvent le verbe vouloir بچه‌ها vouloir یعنی خواستن همون want انگلیسی on a le choix on a we have on a on a le choix choice داریم désolé on a le choix اسم به معنی انتخاب on a le choix entre plusieurs formes انتخاب داریم بین between entre plusieurs formes several forms plusieurs avec s forme avec s entre plusieurs formes چجور بگم ما بین چند تا فرم قدرت انتخاب داریم on a le choix entre plusieurs formes وقتی بخوام بگیم یه چیزی سفارش بدیم با فعل vouloir مصدره یعنی خواستن ما چند تا فرم داریم میتونم بگم je veux je voudrais j'aurais voulu je veux je voudrais j'aurais voulu این سه تا فرم میگه میتونیم وقتی یه چیزی میخوام از فعل vouloir یعنی خواستن استفاده کنیم سه تا فرم داریم میتونم بگم من میخوام بازم من میخوام ولی یه ذره فرق داره خب ببینیم استاد چی میگه disons que les formes conditionnelles disons بگیم که فرم disons que یعنی که disons que همون دت انگلیسی یا که فارسیه بگیم که فرم های کندیشنل یه فرم کندیشنال همچین حالتی شرطی ولی الزاما به معنای شرطی اگر اینطوری شد اونطوری میشه نیست اینجا خب میگه j'aurais voulu
sont considérés comme plus polis. La forme on, je veux, est moins directe, c'est moins poli. Je voudrais, j'aurais voulu، میگه consider میشه، consider میشه، consider میشه به عنوان مؤدبانه تر، plus poli، more polite، plus poli، plus poli، plus poli، plus poli. sont فعل اتره، considéré، considered همون در نظر گرفته میشه، لحاظ میشه، sont considérés comme plus polis. Plus poli. La forme، فرم je veux est plus direct. وقتی میگم من میخوام به زمان پرزان ساده، من میخوام چجوریه؟ مستقیم تره، more direct، نمیدونم، plus direct و moins poli. حالا یه ذره کمتر مؤدبه، moins less polite، moins poli، moins poli، moins poli. تکرار میکنی؟ moins poli، plus poli، moins poli. خب اگه تا اینجا به نظرت خوب بوده، چیزی یاد گرفتی؟ اگه که هیچی فرانسه نمیدونی که قطعا خیلی برات سخت بوده، ولی اگه در سطح A1 میدونی که خب من میتونم بگم برای تو الان میتونه خیلی موثر باشه. اگه تا الان اینجا دوست داشتی، همین الان محبت کن، یه لایک بکن تا یوتیوب اینو به افراد فارسی زبان بیشتری نشون بده و این فرصت رو داشته باشن و منم بتونم ویدیوامو به افراد بیشتری نشون بدم و همه اینا خوبه، چه که بسا کسایی که خیلی احتیاج دارن به این آموزش ها. Bon, pourquoi pas, moi aussi je suis professeur de français. منم استاد فرانسه هستم. خب ادامه بدیم آقا. élève دانش آموز میگه est-ce que j'aurais voulu est le plus poli. میگه آیا est-ce que یعنی آیا، یعنی جوابت با oui یا no هست. هر موقع یه سوالی داری که جوابش آره یا خیر هست، میتونی اولشو با est-ce que میگه est-ce que اینی که میگم داخل پرانتز هست plus poli. est-ce que j'aurais voulu est le plus poli یعنی the more polite. بچه این از همه پولایت تره، از همه مؤدبانه تره. et le plus poli le plus نگفت plus poli مؤدبانه تر، میخواد بگه از همه مؤدبانه تر، پس یه ل یا ل یا ل قبلش اضافه میکنه. حالا در زمینه جملات قیاسی هم یه ویدیو آخر برات میذارم. انگیزه کافی داشتی میتونی به نگاه کنی و امید که برات موثر باشه. سوالی هم داشتی همیشه میتونی بپرسی. میگه est-ce que j'aurais voulu، زمانی که بهش گفتیم کندیسیونل پس هست et le plus poli از همه مؤدبانه تره، میگه oui et non، میگه آره و نه. Je pense qu'on utilise vraiment les deux sans faire de distinction. من فکر میکنم که ما استفاده میکنیم واقعا از les deux، هر دوتاشون، بدون تفاوت. sans faire de distinction، بدون که تمیز بدیم. On veut juste marquer la politesse، tu comprends؟ on veut، ما میخوایم فقط juste marquer کنیم، توجه کنیم la politesse، به ادب، politesse. متوجه میشی؟ oui c'est très clair maintenant. اینا ça veut dire خیلی روشنه الان. maintenant الان c'est très clair maintenant. c'est très clair maintenant. c'est très clair. c'est très clair maintenant. Marquer la politesse. On veut juste marquer la politesse. On veut juste, on veut juste marquer la politesse. On veut juste marquer la politesse. Tu comprends? Oui, c'est très clair maintenant. Il y a d'autres questions. Professeur میپرسه is there other
question یعنی آیا سوال دیگه هم هست. ایلیا یعنی وجود داره. ایلیا و فرمش ثابته، هیچ وقت تغییر نمیکنه. یعنی ایل هیچ وقت نمیشه ال، هیچ وقت نمیشه ژ، همیشه ایلیا هست. ایلیا d'autres questions آیا سوال های دیگری هم هست؟ non. Alors je vous donne les devoirs pour demain. Vous ferez les exercices 4 et 5 page 27. Je vous donne من به شما میدم je vous donne les devoirs. Je vous donne les devoirs pour demain. Vous ferez les exercices 4 et 5. ferez همون انجام خواهید داد، یعنی آینده ساده است. vous ferez میتونی بگی vous faites، انجام به زمان حال بگی، ولی انجام بدید یعنی چه حالتی؟ انجام بدید ولی مفهوم آینده رو دارشون حاله. اما vous ferez فعل faire هست. faire انجام دادن در زمان futur simple. bon. حالا deuxième dialogue باز هم توی محیط کلاس. enseignant et étudiante. enseignant سعودی آموزگار، مربی و étudiante. étudiante برای دانشگاه هم میگن، ولی élève برای دانشگاه نمیگن. بیشتر élève برای مدرسه نمیگن. étudiant بیشتر برای دانشجو همچین. یک اسم étudiant یک اسم جنرال تری همه جا به کار میره، ولی élève بیشتر برای مدرسه است، دبستان، راهنمایی. enseignant مربی، آموزگار. rougir خب سوال میپرسه، میگه rougir ça veut dire devenir rouge ou rendre rouge. rougir ça veut dire به معنای devenir rouge قرمز شدن هست یا قرمز کردن. devenir همون get become انگلیسیه، شدن. rendre یعنی کردن، یعنی قرمز کردن، یعنی باعث بشی قرمز بشه، این یعنی قرمز بشی. devenir حالا کار نداریم، سوال میپرسیم، میگی که rougir این ça veut dire bla bla قرمز شدن. rougir ça veut dire bla bla مثاله. مثلا rougir ça veut dire این یعنی قرمز شدن یا قرمز کردن. بالفرض هر سوالی میگه d'accord il y a toujours deux sens معنی possible. il y a toujours deux sens possibles. non ça dépend des mots. بچه دان اتودیانته میگه همیشه دو تا معنی ممکنه، یعنی هم بگه devenir شدن و هم کردن یعنی باعث شدن. میگه نو صده باشه این rendre یه فعل خاصه. حالا نمیخوام بحث گرامش بپردازیم، منظور دو تا سوال دیگه. این میگه این یعنی این یا او این، که میگه il y a toujours deux sens possibles. il y a وجود داره toujours deux sens possibles دو تا معنی ممکن هست. میگه non ça dépend des mots. ça dépend des mots. ça dépend des mots. par exemple élargir مثلا élargir ça veut dire rendre large. élargir یعنی پهن شدن، معنی پهن کردن هست élargir. حالا کار نداریم. noircir یک کلمه دیگه میگه qu'est-ce que ça veut dire. وقتی میخوای بگی به چه معنیه کلمه رو قبل میگی و بعد میگی qu'est-ce que ça veut dire. اون کلمه ça veut dire bla bla ou bla bla. بعد میگه حالا یک کلمه دیگه و rougir یعنی چی؟ میگه qu'est-ce que ça veut dire. بازم میخوای بگی rougir یعنی چی. مثلا این کلمه qu'est-ce que ça veut dire. qu'est-ce que توی ویدیوهای قبل این سری خوندیم یعنی what. qu'est-ce que ça veut dire. what does it mean. qu'est-ce que ça veut dire. ça veut dire. mais alors comment on dit devenir large. comment
چطوری؟ on dit ما میگیم devenir large. چجوری میگیم پهن شدن؟ on dit s'élargir، یعنی پهن شدن. s'élargir این حالت پسیو داره. حالا کار نداریم به کلمه هایی که ممکنه براتون سنگین باشه، فقط لغت ça veut dire il y a toujours deux sens possibles. همیشه دو تا معنی ممکن داره. il y a toujours deux sens possibles. non, ça dépend des mots. it depends on the word. اسم بس به کلمه بستگی داره. ça dépend des mots به کلمه ها. mots avec S. ça dépend des mots. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? What does it mean? Mais alors, comment on dit? وقتی میخوای بگی اینو چی میگیم به فرانسه چی میشه؟ Comment on dit خونه en français? Comment on dit house en français? Comment on dit devenir large? یعنی پهن شدن، وسیع. devenir شدن en français بهش میگیم s'élargir. فعلش یه فعل دو زمینه. Bon. خب étudiante برای سوال پیش میاد. آقا از کجا بفهمیم که به معنی devenir شدن یا کردن، باعث شدن؟ یعنی سبز کردن، زرد کردن، خسته کردن، ناراحت کردن. این rendre این معنی رو میده. یه حالتی رو ایجاد کردن. comment savoir؟ comment savoir؟ comment savoir؟ چطوری بدونیم؟ comment savoir si آیا bla bla ou bla bla؟ comment savoir si c'est toi ou moi؟ چطوری بدونیم توی یا منم؟ comment savoir si c'est possible ou impossible؟ comment savoir si آیا c'est گزینه اول ou گزینه دوم؟ comment savoir si c'est bleu ou noir؟ چجوری بدونیم آبیه یا مثلا مشکی؟ میگه خب سریع ترین و پرکاربردترین و افیکس ترین راه اینه که مموریزه کنی، یه لیست رو حفظ کنی. le plus rapide یعنی نه فقط رپید تر بلکه سریع ترین. le plus rapide et le plus efficace efficient با کیفیت et le plus efficace et has mémorisé une liste avec les verbes les plus fréquents. میگه سریع ترین و افیکس ترین یعنی چی؟ یعنی کار میکنه، افیکسه، با کیفیت کار درست کنه. هست et چی؟ mémoriser une liste avec les verbes les plus fréquents. افعالی با بیشترین کاربرد. les verbes les plus fréquents. les verbes les plus fréquents. Tiens, voici la liste. Tiens, il me dit بفرمایید بگید. Tiens, voici la liste. Here is the list. Tiens, voici la liste. Liste féminin. Tiens, voici la liste. Enseignant. Il dit merci. Étudiante. اونو میگیره و اینم میگه خب ممنون. Étudiante. Il dit j'ai une deuxième question. I have a second question. I have من دارم une deuxième question. C'est à propos de la conjugaison. C'est à propos de la conjugaison. C'est à هست راجبه. C'est à propos de راجبه چی؟ دو بعدش چی؟ C'est à propos de la conjugaison. Est-ce que ces verbes sont réguliers? Est-ce que ces verbes این فعل ها هستند قانونمند réguliers؟ Oui, ils ont دارن. Ils ont آنها دارن. به چی برمیگرده؟ به افعال. Ils ont une conjugaison régulière. Ils ont une conjugaison régulière. Ils ont une conjugaison régulière. خب اصلا میخوای سوال بپرسی آره اینا کنجوگزونشون قانونمنده یا ایرگولی است؟ Ils ont une conjugaison régulière. فقط لحظه تو عوض کن.
بعد میخوای بگی که ترمینزون ها رو یادت میاد tu te rappelles چی؟ les terminaisons پسوندها. Par exemple, finir. Alors, étudiante, elle conjugue le verbe. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent, elles finissent. Enseignant. مربی. آموزگار میگه alors, quelle est la conjugaison de noircir؟ میگه خب quelle est la conjugaison؟ Quelle est la conjugaison؟ Quelle est la conjugaison؟ Quelle est la conjugaison؟ صرف فعلش چیه؟ Quelle est la conjugaison de؟ Quelle est la conjugaison de noircir؟ étudiante. چی جواب میده؟ حواستون رو جمع کنید بچه ها. حواستون رو به این منور پرد نکنید. خب کل لا کنجوگزون میدونم اینجا دیگه بچه ها آخر رو حواسشون پرد میشه. کل لا کنجوگزون دو نوارسیر سیاه شدن. je noircis tu noircis il noircit elle noircit nous noircissons vous noircissez ils noircissent elles noircissent. آن دقیقا درسته. exactement. یادت میاد tu te rappelles ادامه بده چی tu te rappelles tu te rappelles tu te rappelles tu te rappelles در مورد conjugaison. C'est à propos de la conjugaison. C'est à propos de it's about c'est à propos de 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 در مورد c'est à propos de la conjugaison. Le plus rapide le plus efficace سریعترین پرکاربردترین و کارآمدترین بهتره بگم le plus efficace et memorize کن حفظ کن لیست avec les verbes. خب اینم آخرین بگم تکرار کنم چجوری بفهمیم آیا اینه یا اونه. comment savoir si آیا سه این یا این. حالا به جای این دوتا میتونید کلمه مورد نظر رو بذارید. مثلا چجوری فهمیم چی داره با ما صحبت میکنه یا بو. comment savoir si c'est tu ou vous. comment savoir si آیا c'est blabla. Bon, alors merci d'avoir regardé cette vidéo. ممنون این ویدیو رو نگاه کردید. امیدوارم این ویدیو رو در یک محیط در یک کلاس فرانسه اگه برای آموزش فرانسه دورای فرانسه رفتین به دردتون بخوره به کارتون بیاد. ولی فراموش نکن اگه وقت داری فرانسه رو یاد بگیر. اگه این مسئله بود که دوست داشتی ممنون از اینکه لایک میکنی. حتما جمله‌ای که از توش یاد گرفتی دوست داشتی اونو برام کامنت کنی و من این انتراکسیون این که بینمون داره یک اتفاقی میفته یکی نگاه میکنه یکی آموزش میده یکی داره تحویل میگیره میفهمه استفاده میکنه این اتفاق بیفته اتفاق خوبیه. Alors je vous dis à la prochaine. Prenez soin de vous. مراقب خودتون باشین. در پناه خدا.